سلام، به کانال ما خوش آمدید. امروز من میخوام این موتیف طرح ماهی رو بهتون آموزش بدم. موتیفمون رو با یه حلقه جادویی شروع میکنیم. از این میکشیم بیرون و یه بس میزنیم. 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. یه پای بلند. سه تا زنجیره. 1 2 3. 2 تا پای بلند دیگه میبافیم. 1 2. حلقه جادوییمون رو جمع کردیم. برای شروع رج 2 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. بافتمون رو برمیگردونیم به پشت. یه پای بلند روی پای بلند بعدی میزنیم. 2 تا زنجیره میزنیم و بعد یه پیکوت میزنیم به این صورت که 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. برمیگردیم 3 تا زنجیره برمیگردیم به عقب و یه بس میزنیم. 2 تا زنجیره میزنیم. 1 2 و 2 تا پای بلند روی 2 تا پای بلند ها میزنیم. 1 2. رج دوممون هم تموم شد. رج سوم 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. بافتمون رو برمیگردونیم و از همونجا که زنجیره زدیم یه پای بلند دیگه میبافیم. یه پای بلندم روی پای بلند بعد میبافیم. میشه 3 تا پای بلند. 7 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7. یه پای بلند روی پای بلند اولی. 2 تا پای بلند روی پای بلند اولی دومی. 1 2. رج سوم تموم شد. شروع رج چهارم 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. بافتمون رو برمیگردونیم و از همونجا که زنجیره زدیم دوباره یه پای بلند دیگه میزنیم. میشه 2 تا پای بلند. یه پای بلندم روی پای بلند بعدی. پای بلند آخری رو روش پایه‌ای نمیزنیم. 3 تا زنجیره میزنیم. 9 تا پای بلند دوبل توی زنجیرمون میزنیم. نخو دوبار میپیچیم و توی زنجیرمون 9 تا پای بلند دوبل میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7
8 9 3 تا زنجیره میزنیم 1 2 3 پای بلند اولی رو رد میکنیم روی پای بلند دوم یه پای بلند میزنیم و روی پای بلند آخر 2 تا پای بلند میزنیم 1 2 رج چهارم هم تموم شد. رج پنجم با 3 تا زنجیره شروع میکنیم 1 2 3 بافت برمیگردونیم و 2 تا پای بلند دیگه میبافیم 1 2 3 تا زنجیره میزنیم 1 2 3 روی پای بلند اولی یه پای کوتاه میبافیم 3 تا زنجیره میزنیم 1 2 3 یه پای رد میکنیم روی پای بلند بعدی یه پای کوتاه میزنیم 1 2 3 3 تا زنجیره میزنیم یه پای بلند رد میکنیم روی پای بلند بعدی یه پای کوتاه میبافیم دوباره 3 تا زنجیره میزنیم 1 2 3 یه پای بلند رد میکنیم روی پای بلند بعدی یه پای کوتاه 3 تا زنجیره میبافیم 1 2 3 یه پای بلند رد میکنیم روی پای بلند بعدی یه پای کوتاه 4 تا از این زنجیره ها باید داشته باشیم اینجا 3 تا زنجیره 1 2 3 و 3 تا پای بلند دیگه روی پای بلندای رج قبل میبافیم 1 2 3 پایان رج پنجم. رج ششم 4 تا زنجیره میزنیم 1 2 3 4 بافتمون رو برمیگردونیم و روی پای بلندای رج قبل پای بلند میزنیم 3 تا 1 2 3 3 تا زنجیره میزنیم 1 2 3 توی وسط زنجیره های رج قبلمون یه پای کوتاه 3 تا زنجیره 1 2 3 توی زنجیره یه پای کوتاه 1 2 3 دوباره 3 تا زنجیره توی زنجیره های رج قبلمون یه پای کوتاه 1 2 3 توی زنجیره های رج قبلمون دوباره یه پای کوتاه میبافیم رج قبل 4 تا از این زنجیره ها داشتیم این رج 3 تا از این زنجیره ها داریم 3 تا زنجیره 2 3 و 3 تا پای بلند 1 2 3 و یه بافت دوبل کنار بافت پایه قبلی رج ششم تموم شد.
شروع رج 7 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7. بافتمون رو برمیگردونیم و روی 3 تا پای بلند رج قبلیمون 3 تا پای بلند دوبل میبافیم. به این صورت که دو بار نخو میپیچیم و روی پای بلندامون پای دوبل میبافیم. 1 2 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. توی زنجیره هامون یه پای کوتاه میزنیم. 3 تا زنجیره. 1 2 3. توی زنجیره یه پای کوتاه. 1 2 3. 3 تا زنجیره زدیم و دوباره توی پای کوتاهمون توی زنجیرمون یه پای کوتاه زدیم. این رج 2 تا از این زنجیره ها داریم. 3 تا زنجیره. 1 2 3. 3 تا پای بلند دوبل روی پای بلند رج قبل میزنیم. 1 2 3. به اینجای کار که رسیدیم یه پای 5 تایی میزنیم. پای بلند 5 تایی. به این صورت که 5 بار این نخمون رو میپیچیم. 1 2 3 4 5. و بغل این پای بلندمون بافتمون رو شروع میکنیم. 1 2 3 4 5 و 6. 6 مرحله بافتیم. پایان رج 7. شروع رج 8 رو بدونی که زنجیره بزنیم بافتمون رو برمیگردونیم و روی پای دوبلای رج قبلمون یه بس میزنیم. دومی رو یه بس میزنیم و 4 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4. و روی پای دوبل رج قبلمون یه پای سوبل میزنیم. به این روشی که 3 تا نخ میپیچیم دور قلابمون و بافتمون رو شروع میکنیم. 1 2 3 و در آخر با هم یکی میکنیم. 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. توی زنجیرهای رج قبلمون یه پای کوتاه. 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. توی زنجیره یه پای کوتاه. 3 تا زنجیره. 1 2 3. و 2 تا پایه سوبل میزنیم و در آخر نیمه میبافیم و در آخر یکی میکنیم. 1 2 دوباره یه پای سوبل روی پای دوبل رج قبل و در آخر یکی میکنیم. پایان رج 8. رج 9. 4 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4. بافتمون رو برمیگردونیم و توی زنجیرمون یه پایه دوبل میبافیم. سه تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. دوباره یه پایه دوبل توی زنجیره.
یه پایه سوبل روی 2 تا پایه بلندای یکی شدهمون از رج قبل. این رجمون هم تموم شد. رج 10 ما بافتمون رو برمیگردونیم و میایم توی زنجیرهای ستایی که رج قبل زدیم یه بس میزنیم. 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 و 6 تا پای بلند میبافیم. با اون 3 تا زنجیرمون کلا میشه 7 تا پای بلند. 2 3 4 5 6. این رجمونم رج 11 رج آخرمون 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 بافتمون رو برمیگردونیم و یه پیکوت میزنیم. 1 2 3 3 تا زنجیره برمیگردیم عقب و یه پیکوت میزنیم. یه پای بلند روی پای بلند بعد. یه پیکوت. 1 2 3 یه بس میزنیم. یه پای بلند روی پای بلند بعد. یه پیکوت. 1 2 3 و یه پای بلند روی پای بلند بعد. یه پیکوت. پای بلند روی پای بلند بعد. یه پیکوت. و پای بلند روی پای بلند بعد. و یه پیکوت. و یه پای بلند روی پای بلند آخر. کلاً 7 تا پای بلند اینجا میخوره. یه زنجیره میزنیم و این رجمونم رج آخره تموم میشه. این موتیف ما تموم شد. امیدوارم که دوست داشته باشین. تا آموزش بعدی.